سلام دوستان نهایت عزیز. قسمی که در ویدیو قبلی براتون بعض چیزا رو تشریح کردم. دو استپ ما و شما خواندیم. یکی که درایور رو لود بکنیم، درایور رو رجستر بکنیم و همچنان ما و شما کانکشن استابلیش کردیم، یو آر ال برش دادیم، یوزرنیم و پسورد. بعد از او استپ سومی است که ما و شما استیتمنت آبجکت بسازیم. استیتمنت ما و شما اینجا دکلیر کردیم، فقط در اینجا ما و شما باید آبجکت شو بسازیم. خب استپ سوم create statement object. چطور میتونیم statement object رو بسازیم؟ نوشته میکنیم st equals to con به کمک کنکشن با بالای همی کنکشن ما میخوایم اینی کوری رن بکنیم. درست؟ create statement. توسط create statement با ما و شما چی ساخته میشه؟ با ما و شما خب با کمک کانکشن ما و شما میتونیم استیتمنت هم بسازیم. خب بالای همی کنکشن ما و شما استیتمنت آبجکت ساختیم. بالای همی کنکشن ما و شما استیتمنت یا یک کوری رن کرده میتونیم. این ببینید یک چیز براتون بگم، این کنکشن که است این اینترفیس است، استیتمنت که است این اینترفیس است. ببینید مستقیم بر از یا آبجکت ساخته نمیشه، مثل که ما و شما یک قسم بسازیم که مثلا استیتمنت st equals to new statement. درست؟ در جاوا ما قبلا به شکل چون یا اینترفیس هستن، از این خاطر اینیا فقط یک آبجکت رفرنس والیوش در خود نگاه میکنه. ای هم رفرنس در خود نگاه میکنه. درست است؟ خب ما و شما سه استپ کار کردیم. استپ اولی ای شد که ما و شما لود ان رجستر د درایور، بعد از او کانکشن استابلیش کردیم، بعد از او استیتمنت آبجکت ساختیم. استپ چهارمی است که ما و شما یک کوری را جور بکنیم و یک کوری را دیتابیس رن کنیم. مثلا استپ چهارم ما و شما باید یک کوری را بسازیم. ما نوشته میکنیم دیزاین کوری. یک کوری را ما و شما نوشته بکنیم، دیزاین بکنیم. من اینجا نوشته میکنم یک ویریبل میگیرم string به نام کوری، داخل از یک کوری نوشته میکنم. مثلا اگر من insert کوری نوشته کنم insert into مثلا student یک تیبل، ما و شما ایره جور میکنیم values. ما میخوایم که در او تیبل ما و شما ID داشته باشه، مثلا ID باشه 100 و همچنان نام استودنت باشه. معمولا ما و شما سینگل کوتیشن ورکر تایپ میگیریم، دیتایی که ورکر تایپ باشه و همچنان ما و شما میتونیم نمبر تلفن شام به شکل استرینگ بگیریم. ما یک نمبر تلفنم برش دادم، هاوس بسته. همین سه کلمه داریم. درست؟ اینجا شما سمی کلان بتین. این به شکل استرینگ بود. ببینید به شکل استرینگ است. اینجا دبل کوتیشن داره، اینجا دبل کوتیشن داره. اینی علی را به خاطر ازید سینگل کوتیشن گرفتم، به خاطر که در دیتابیس ورکر تایپ دیتا را ما شما باید در سینگل کوتیشن بگیریم. اما نمبر تایپ نمیگیریم. معمولا دیت و همچنان ورکر تایپ دیتا را ما شما چی میگیریم؟ در سینگل کوتیشن میگیریم. خب حالا ما میخوایم که این را اکزیکیوت کنم. صحیح؟ ما و شما به خاطر دیتا منیپولیشن لنگویج DML، صحیح؟ دیتا منیپولیشن لنگویج ما و شما مثلا delete داریم، ما و شما مثلا insert داریم، ما و شما مثلا update داریم و ما و شما اینی کوری هایی که ما و شما داریم به خاطر ازی در جاوا یک متد است. به خاطر این نوع کوری ها از چی استفاده میشه؟ execute update. یک متد است به نام execute update. داخل ازی ما و شما کوری نوشته میکنیم، داخل ازی ما و شما کوری پس میکنیم. در اینجا ما و شما کوری پس میکنیم. به خاطر select ما و شما از چی استفاده میکنیم؟ به خاطر select ما و شما از execute که میشه data retrieval language میتونیم در اینجا نوشته کنیم DRL. به خاطر DRL که عبارت از select است ما و شما میتونیم از execute query متد استفاده کنیم. execute query، داخل از اینجا query پس میکنیم. درست؟ این که است برای ما و شما ریزل ست ریترن میکنه. ریزل ست قبلا ما و شما گپ زدیم. ریزل ست اگر کدام ریکارد از دیتابیس برای ما داده میشه، ریکارد ها اگر از دیتابیس برای ما داده میشه او رو ما در ریزل ست ذخیره میکنیم. این برای ما و شما چی ریترن میکنه؟ اینتیجر. این اینتیجر چی است؟
تعداد روهایی که متاثر شده. مثال اگر شما روها رو یک کوری نوشته کردین که او 3 رو را دیلیت کرده، این براتون 3 را ریترن میکنه. اگر شما یک کوری نوشته کردین یک چی کرده؟ 1 رو انسرت شده، پس 1 براتون ریترن میکنه. درست؟ اگر یک کوری نوشته کردین 5 رو اپدیت کرده، پس 5 براتون ریترن میکنه. این چی میکنه؟ چون سلکت کوری است، معمولا یک چیزی یک ریکارد یا 2 ریکارد یا 10 ریکارد ما شما از دیتابیس از یک تیبل فچ کردیم، و تمام ریکاردها رو برای ما شما میده و در اینی ریزلت ست او ذخیره میشه. صحیح است؟ ریزلت ست حیثیت یک مپ داره، مپ مثل یک تیبل واره است. درست؟ ما شما 8 مپ خواندیم در جاوا، مثل 8 مپ واره است. خب اینا رو ما شما فهمیدیم. چون اینجا کوری که ما شما اکزیکیوت میکنیم از جمله کوری های DML است، ما شما انسرت اجرا میکنیم، پس به خاطر از او باید چی استفاده کنیم؟ از اکزیکیوت اپدیت باید استفاده بکنیم. خب بیایم استفاده کنیم. چطور استفاده میشه؟ طریقه استفاده شی است که ما شما نوشته میکنیم st.execute. شما اینجا ببینین کوری های اکزیکیوت کوری هم است، اکزیکیوت اپدیت هم است. اینجا ریترن تایپ شما است. ببینین ریترن تایپ از اینتیجر است، ریترن تایپ از چی است؟ ریزلت ست است. ما شما این انتخاب میکنیم و کوری رو برش اضافه میکنیم. ببینین این کوری رو وقتی اضافه کردیم گفتیم که این متد به ما شما چی ریترن میکنه؟ گفتیم اینتیجر. ما شما میتونیم اینجا نوشته کنیم اینتیجر affected rows، تعداد روهایی که متاثر شده. خب ما چند ریکارد انسرت میکنیم؟ 1 ریکارد، پس تا اینجا باید چند بیاید؟ 1. ما میخوایم که را دیسپلی بکنم که واقعا 1 میاد یا نمیاد. میخوایم در اینجا می affected number of affected rows رو دیسپلی کنم. درست؟ میخوایم که به این شکل دیسپلی بکنم تا ما شما زودتر او را بتونیم پیدا کنیم. خب با آسانی پیدا شد. همراه شیر کنکاتنیت بسازیم. برای کنکاتنیشن ما شما پلاس نوشته میکنیم. خب پروگرام برای فعلا ما شما درایور را لود کردیم، کانکشن استابلیش کردیم و همچنان استیتمنت آبجکت را جور کردیم و کوری را دیزاین کردیم، بعدا کوری را اکزیکیوت کردیم، را فرستادیم به دیتابیس، بعدا نتیجه یا آوتپوت شده اینجا دیسپلی میکنیم. درست؟ خب این پروگرام تقریبا خلاص است. پروگرام ما شما تقریبا نوشته کردیم، فقط دی فاینلی بلاک کم کد مانده او رو انشالله نوشته میکنم. خب ما میخوایم که برای امی ویدیو در ویدیو بعدی ما شما تیبل جور بکنیم. استودنت تیبل ما شما فعلا در دیتابیس نداریم که 3 کالم داشته باشه، آیدی، نیم و همچنان فون. این ما شما جور بکنیم در قسمت دیتابیس و بعدا در فاینلی بلاک کدی که ما شما میخوایم نوشته کنیم او رو هم تایپ بکنیم. بعد از اون انشالله باقی مانده شده ویدیو بعدی ادامه میدم. تشکر.